اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یک بحثی که در سوشل میدیا یا مختلف سایتس وغیره یا میدیا وغیره انسان توغمونه درباره افادیت و فایده های تکنولوژی است. وقتی که درباره مورالیتی مو گپ میزنی، درباره گناه که است مو گپ میزنی، درباره ویلیوز اقدارهای اخلاقی که وقتی گپ میزنی، بعضی ما اعتراض مونن یا ایکو کامنتس میدن که خب دنیا در کجا رسید، تکنولوژی در کجا هست، تو دبل دمزی مسائل مورالیتی و دمزی مسائل اقدارهای اخلاقی مشغول هستی، کینه ای گناه ای مثلا تهمت یا ای چغل خوری نه چی است. جواب برو مسائل ها دنیا در کجا رسید، دنیا در چاند رسید، دنیا در مریخ درو که جای تلاش مونه مختلف اینها را در روخ از مو کست میکشه و در روخ دیندارها و در روخ مذهبی افرادها میکشه اینها و به طور یک طعنه اینها پیش مونه، در حالی که اگر مطالب را و مسئله را مو اگر انالایز کنی یا مسئله را در دقت مو شما توخ کنی، مسئله می تکنولوژی را جای شک نیه واقعا. انصاف ایرمگه یا انسان منصف باشه که اگر تکنولوژی را به طور مطلق اورال انکار کنه، این واقعا بی‌سوادترین انسان باشه شاید یا جاهلترین انسان باشه که از تکنولوژی دنیا، از افادیت تکنولوژی، از فایده های تکنولوژی انکار کنه. نه، مو واقعا انکار نمونی، اسلام انکار نمونه و مو میگنی که تکنولوژی چقدر در مسئله مدیسن اگر بگر، در مسئله ناجوریا بگر، در مسئله حمل و نقل بگر از یک ملک در دیگر ملک در بسیار در کم مدت امی تکنولوژی هست که انسان ها را و سهولیات را داده که واقعا جای یعنی مثلا ایه که مو اینا باید اپریشیت کنی دنیا را، همینایی که این تکنولوژی را در انسان ها خدمت کرده و مطابق اسلام و مطابق تعلیمات اسلامی که کسی که مخلوق را مطلب کمک شکنه، مدد شکنه، او معنیش است که خدا را کمک شکنه. مثلا البته خدا نیاز به کمک نیه، لیکن این که خب یک کلان انسانی کار را مثلا اینا انجام داده. این نکات مثبت از اینا را مو چی وقت کار نمونی، لیکن از اول با مو ایران باید توخ کنی که امی تکنولوژی بشریت را و انسان ها را بسیار در مشکلات مبتلا کرده و بسیار مصیبت ها هم که است به وجود آورده. یکی از مصیبت هایش امی اسلحه، یعنی اسلحه که دور است و خب اسلحه و میزایل ها و استام که خطرناک ایتم بم این جزئی تکنولوژی هست. خب اینا رو شما چی میگین امو افرادهایی که داد از تکنولوژی میزنه؟ تکنولوژی رو ما به طور مطلق نه قبول میتونی نه به طور مطلق ما انکار میتونی. هر چیز خود خو یک منفی یک مثبت کسته پهلو داره که ما باید طرف از هم توجه بدیم. لذا عزیزان من باید امو پازیتیو و نگاتیو را هر دو را باید ما توخ کنیم، یعنی تقاضای انصاف امیرمونه. ما مثبت پهلویش را گفتم اشارتا، منفیش هم باید متوجه بدی. خب امی گفتم ده اسلحه که دور ایتم بم را بگر، ایتم بم در منیم انتها خب میگن که لاکا افراد را لقمه اجل کسته جور مونه، لاکا افراد کشته موشه، میزال های بسیار خطرناک و اسلحه های بسیار خطرناک که اینایش هم اکثر شده دیستی امزی یوروپی ممالک و کمپانی های از نه هسته که اینا وقتی که مثلا میخواه دیفالت شونه یا دیوالیه شونن، اینا در دنیا جنگ شروع مونن و از این تکنولوژی خو غلط استفاده مونن، غلط فایده اٹھاو مونن و میگن که بسیاری از انسان ها را از بین کسته مبره. بسیاری از آرتیکلز و بسیاری از مضامین ها شایع شده درباره امزی که تکنولوژی destroy the human being، یعنی تکنولوژی که است در مستقبل قریب یا مستقبل بعید انسانیت را، بشریت را از بین کسته مبره. از دیگه لبه توخ کنمی ایتم بم که در منی هیروشیما و ناگاساکی که در ژاپن انداخته شد، امی ایتم بم را که بعضی از کشورها کسته یا بعضی از ممالک داره برای امزی مواد اولیه ازی بسیار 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 زیاد پیسه خرج مونه. یعنی برای امزی مواد اولیهش یورانیم بسیار زیاد اینا سرمایه گذاری مونه. اگر امی سرمایه گذاری را امی افرادها، امی ممالک مغربی ممالک یا بعضی هایی که ایشین دیز چیسته
اینها برای انسانیت خرج میکرد، خب مشکلات پیش نمیمد در دنیا. لذا معززان من مگی که اگر اسلام مایا مسئله انسانیت را پیش مونه، مسئله اقدارهای اخلاقی را پیش مونه، مسئله که حب دنیا رأس کل خطیئه به خاطر مزیه که انسان خود بشناسه، انسان حقیقت خود بشناسه، انسان امو متوجه باشه که ما در محضر پروردگار عالم هستم تا ای دیسترای که در دنیا دیسترای میشه، دنیا در تباه میشه از خاطر از تکنولوژی محفوظ بمونه، واقعا سیف بمونه. این نکته نگار ما شما باید توجه کنید طرف شی. لیکن سیکولار افراد ما در روخ ازمو میکشه انصاف نمونه، نه انصاف نمونه. زرق و برق تکنولوژی را یک پهلویش توق مونه، دیگه پهلویش که توق نمونه. در حال که اگر میخوایی یک بیلنس را مو در دنیا وجود بیاری، ناچار هستی که مو مورالیتی را و اخلاق را و اقدارهای اخلاقی را یا ویلیوز را مو پروموت کنی باید در دنیا. و الا مشکلات در دنیا پیدا میشه و بسیار یا پیشنگویی کده که دنیا که است آخر شی تباه و برباد میشه از خاطر امزی تکنولوژی بعضی از یورپی ممالک و سیکولار ممالک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.